یک استدی شده در من آرت سکول خب من آرت سکول کسی اینا دو گروپ کرده بساره حال ما خبر نیم کدام آرت سکول یا ما کدام جای خواندم جدیش خبر نیم رفرنس شمار بودیم خب لیکن هم قصه شرکت خالی خدشو مگم که مطلب منی ازو کسته چکار که دو گروه استودنت ها یک دنیشر مگه شما کسته بورین امو بهترین یک دنه بهترین فوتو بگیریم خب بس اونا بخوان که بهترین شاگرده بوده بهترین شاگرده فرسلیک نه خب شما بورین یک دنه خوب زبردست امو ماستر امو تمام هنری فوتوگرافی خور کسته کام شد جایی کن یک دنه بهترین فوتو بگیریم بس دیگه گروپاش که خان استودنت هایی که کم کمزور بوده اونا رو گفته شما کم زیاد فوتو بگیریم خب بعض از وقت کسته فوتوهای اردوی شرکت کمپیر کرده بعض اونایی که کم زیاد فوتو گرفته خب منی از نه منی فوتوهایی که کلو گرفته از منی از نه چند دانه فوتو تر بوده اونا کسته وینر میشه یعنی مطلب دزینیه این مطلب تو کسته چند دانه فوتو میگیری خب تو هر چی قصد که ماسترز باشی تو نمیتونی تمام چیزا رو جایی کنی لایت و کمپوزیشن و تمام چیز رو تو بینش بگیری خب لیکن اگر تو کسته کم کلو فوتو میگیری از منی زو امکان داره که مطلب یک دو دنه زو اکسیدنتل یعنی بای چانس کسته یک دو دنهش کسته تمام چیزاش کسته یک جایی که جمع شد هم کلر شی هم لایت شی هم چی کلر لایت خارج شی اگر دیگه خدا کمپوزیشن چی وغیره وغیرهش بای چانس کسته تر بای که اثری ماستر اونایی که فوتوگرافری واقعی از ناگدان زور شد و خیر کنیم بازم که خاطر اینا مگه که این مطلب مقصد فوتوگرافی نیه خب مقصد تمام فیلد های نمیتره که مگر چه تو ترای کنی چانس ازی که مطلب تو یه چیز تخلیق کنی گو خوب چیز تخلیق کنی برای تو بهتره نسبت ازو که تو ویت کنی که ما فول پرفکشنم ما کسته گو خوب آیدیا هم باید تمام چیزایی ما یک جایی کی شونه کمباین شونه ما گو خوب چیز کرییت کنیم امو آدمایی که مطلب ماستر پیسیز که در امانی دنیا امونا هم کسته گلو کچی را کار داره مطلب اونا بس که کلو پرکتس کرده بس کلو چیزی دیگه مردم ها صرف ماستر پیسای اینا ریش که صرف دنگولی ها اونا رو میشناسه لیکن اکثر کارهای اینا خبر نمیده نبدأ قصة تندر زاد لما تندر شنده نورا شن صد دفعة وتمت كده بعد الزوج وكسر فراغ السيارة از اینوست ما کندیدی جاینا این پیشی چند صد مردم کرده و نار ناین تر سپید رو لکه ما شروع کردیم بعد چند صدم نه نفر کسته نفر قبول نه از KFC شروع شد KFC فینگر لیکن رو دادی بخاطر فرمان داشت اینا سنجاب فرانچایز امریکن کنشید کنید فینگر لیکن بود نامی کنید نه؟ ما تا افیشل کنید